گیتی ببینم. چرا؟ گیتی بذار دستتو ببینم. ببینی چی کار میتونی بکنی؟ خیلی درد میکنه نه؟ نه، خیلی لذت میبرم ازش. خوشحالم که دستم سوخته. گیتی نیازی نبود تو بری تو آشپزخونه. به رعنا میگفتی اون واسه چای یا صبونه درست میکرد. خواهرت حتی با من درستم حرف نمیزنه. انقدر به هم بد و بیرا میگه. بعد من بهش بگم برام صبونه درست کنی؟ تو هیچی نخوردی نه؟ یه چیزی برات میارم که بخوری. من چیزی نمیخورم. چرا چیزی نمیخوای؟ تا کی خودتو گرسنه میذاری؟ یه چیزی برات میارم بخوری، بعدش با هم میریم دکتر. میخواد منو ببره پیش دکتر.